سلام هیلاتلیه عزیز. اپل واچ سری 8 اولترا ساعت خیلی خاص، خوشگل و خیلی گرونیه. 45 میلیون تومان قیمتشه و خب به خاطر قیمت خیلی بالاش خیلی هم دوست دارن ظاهر اونو داشته باشن، روی مچ دستشون یه ساعت اون شکلی ببندن و شرکت ها کمپانی خیلی زیادی اومدن شبیه به اونو زدن. کپی های کپی، قیمت های مختلف دیگه پر شده تو بازار. اینقدر ازمون خواستید من تصمیم گرفتم یه مدل رو بیارم اینجا بررسی کنم، ببینم اگه با 1,300,400 یه ساعت این شکلی شبیه سری 8 اولترا آدم داشته باشه اصلا ارزش داره، منطقی هست، یا اینکه نه منطقی نیست و بهتر که همون بریم سراغ ساعت‌های شیائومی و خلاصه ببینیم که چی به چیه. تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. قبل از اینکه بریم ادامه ویدیو رو ببینیم، ما خیلی خوشحال میشیم که کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله نوتیفیکیشن هم بزنید و لایک بکنید، خیلی به ما دلگرمی میده. همین اول بهتون بگم قرار نیست بریم یه ساعت نو نیم بدون اسم، بدون سایت یا بدون اپلیکیشن پیدا کنیم و بگیم به خاطر اینکه شبیه اپل واچ اینو بگیریم. پس حتما اگه داریم یه ساعت میگیریم، حالا میخوایم شبیه اپل واچ باشه، بهتره که یه برندی داشته باشه، یه سایتی داشته باشه، یه مرجعی داشته باشه، یه اسم و رسمی داشته باشه، یه اپلیکیشن درست حسابی و به این چیزا باید دقت کنیم. مخصوصا وقتی دارید توی رده پایین قیمتی یه وسیله یا یه گجت رو میخرید، خیلی مهمه که اینا رو دقت کنید بهش. این ساعتی که اینجاست از برند هاینوتکوه. این جعبه‌ش، اسم مدلش T92 اولترا مکسه. این کمپانی کلا 5-6 ساله که داره روی زمینه تولید گجت و اکسسوری فعالیت میکنه. تمرکز خودش هم گذاشته روی چیزای پرطرفدار، یعنی ساعت هوشمند و هندزفری. خب منم دیدم سایت داره، اپلیکیشن داره، یکم نرمال، تنوعش زیاده، اینو انتخاب کردم برای بررسی. تو قسمت طراحی یه جمله همه چیز رو به نظرم توضیح میده. عین اپل واچ از دور و همه جوره شبیهشه. یعنی غیر از اینکه حالا از نزدیک شما میتونید حس کنید متریالش متفاوته، طبیعتا کیفیت پایینتر داره، ولی اصلا قرار نیست که مقایسهشون بکنیم. ظاهر این دکمه نارنجیه، این دکمه‌ای که در اصل اینطوری خیلی دنده‌ای هم میچرخه و حس خوبی میده، این یکی دکمه اینور، نوع اتصالشون به بند و همینطور خود بند که شبیه آلپاین لوپه، همه چی شبیه اپل واچه و دقیقاً این حسو به شما میده که یه اپل واچ سری 8 روی دستتون هست. بذارید ببندمش روی مچم. بهتون بگم بند آلپاین لوپ به تنهایی 27 یورو، یعنی الان خود این ساعت رو میشه ارزونتر از قیمت بند اپل واچ خرید. خب الان من بستم روی مچم و بند باحالیه، جذابه. اگه آلپاین لوپ اصلی بود خیلی باحال‌تر میشد. فقط اینجاش که اینطوری برعکس میشه به نظرم یکم زیباییشو از بین برده. یعنی این ورش خوشگله که اینطوری کرکره‌ایه، ولی اینجا انگار پشت رو قرار گرفته، به اضافه اینکه این گوشاش هم خیلی خوب فیت نمیشه. حالا یه بند دیگه هم تازه توش داره، بند اوشن، که اون بنده است که اپل واسه غواصا اینا معرفی کرد. اینم بند اصلیش 15 یورو، ولی اینو مشکیشو شما تو جعبه دارید که میتونید از یکی استفاده کنید. اینم طرز بسته شدنش باحال دیگه. این یه حالت سگک داره که این بنده میره تو و این کرکره یا قفل میشه، پلاستیکی هست برای اینکه قراره تو آب استفاده بشه و عین اون بند اصلی رو شما بازم دارید. وزنش 48 گرمه و استاندارد آی پی 67 داره. یک کمی عدد هفته منو به شک انداخت، به خاطر اینکه معمولا همه ساعت‌ها استانداردشون مثلا ضد آب بودنشون آی پی 68 بود. با توجه به رنج قیمتش به نظرم خیلی ریسک نکنید و در نظر بگیرید که در حد رطوبت مقاومه. همین. بریم داخلش ببینیم داخلش چه خبره. یه حسنی داره، اینه که روی منوش هم یه کمی کار کرده. یعنی نه تنها بند و شکل ظاهر شبیه، بلکه منوش هم شبیه در آورده. دیدید بعضی آیفون کپی ها رو وقتی باز میکنی شبیه اندرویده؟ حداقل اونطوری نیست و داخلش هم حس اپل واچ رو بهتون میده، ولی فقط حس ظاهری. به محض اینکه شروع کنید باش کار کنید میبینید که بسیار بسیار تاچ ضعیفی داره و تاچش کنده، خیلی جاها منو اذیت میکنه و اعصاب خورد کنم ممکنه که بشه. نور و رنگش هم بذارید بهتون بگم، رنگش معمولیه، خیلی بد نیست و به نظرم با توجه به اینکه حالا یک و خورده یه بدی نیست. نورش هم 600 نیته، یعنی اینکه کم نور نیست ولی پر نور هم نیست. تو طول روز احتمال داره که اگه بیرون بخواید روی محیط آزاد استفاده بکنید کمی اذیت کنه، صفحه یه کمی مات دیده بشه و نیاز به نور بیشتر داشته باشید. 10 تا واچ فیس روی خودشه که اون واچ فیس اصلی اپل واچ سری 8 اولترا هم داره که یه جورای امضای اون اپل واچه
و توی اپلیکیشن من چک کردم 30-40 تا واچ فیس دیگه هم هست که میتونید انتخاب بکنید و بریم روی کار کردن باش. روی کار کردن همونطوری که بهتون گفتم کندیش اذیت کننده است، یه جایی خستتون میکنه، ولی سعی کرده همه جا شبیه اپل واچ باشه دیگه، یعنی به شکل و شمایل منوها خیلی جاها شبیه اپل واچه، ولی خیلی روی ویژگی‌های ورزشی سلامتی مانور نداده، به خاطر اینکه فقط 10 تا حالت ورزشی داره که یکیش هم ورزش آزاده که به صورت کلیه و 9 تا ورزش که میتونید انتخاب بکنید. اگر قصد و هدفش این بود که یک کمی دقیق‌تر باشه یا یه ساعتی باشه که مناسب واقعا ورزش کردن باشه، تعداد حالت‌های ورزشی رو حتما می‌برد بالاتر، بیشتر همون شباهت به اپل واچ واسش مهم بوده و این تعداد کم نشون دهنده اینه. اکسیژن خون رو ولی میگیره، ضربان قلبم میگیره، ولی دقت سنسورهاش خب پایین‌تر از حالت معمولی هست و به نظرم خیلی نمیتونیم که 100% به عددهایی که بهمون نشون میده دقت کنیم و توجه کنیم. نکته قابل توجه که خود منم سورپرایز شدم و اصلا موندم اینه که اینجا اسپیکر الکی نیست. واقعا اسپیکر داره و میتونید با این ساعت مکالمه داشته باشید، یعنی میتونید صحبت بکنید، هم میکروفون هم اسپیکر داره. فقط اینکه باید یه بلوتوث دیگه شو از بالا که میکشید پایین اونم روشن کنید، دوباره توی گوشیتون وصل شد، 2 تا بلوتوث یعنی همزمان وصل میشه به گوشیتون، اون وقت دیگه مکالمه‌اش هم کار میکنه. به نظرم خیلی چیز باحالیه. پشتیبانی از زبان فارسی هم داره ولی ایموجی ها رو کلا نمیاره، یعنی یه دونه‌ش هم اگه شما بگید نشون بده مدیونید، خدا وکیلی هیچ کدومو نشون نمیده، فقط حروف فارسی. یه نکته منفی اینه که توی سایتش اطلاعاتی راجع به اینکه این چند روز شارژ نگه می‌داره نوشته نشده و سایت‌های معتبری که حالا بتونیم اطلاعات اینو داشته باشیم هم نبود. اینجا خیلی باگ داریم. دفترچه محصول وجود نداره داخل جعبه و از اونجا هم نمیتونیم اطلاعات کسب کنیم. اینم نقطه بد و منفی دومه و فقط میتونم بگم بر اساس تجربه من فکر میکنم ماکسیموم 2-3 روز بتونه شارژ نگه داره و بیشتر از این نمیتونه نگه داره. راستی راجع به شارژرش هم بهتون بگم که شارژرش وایرلس عین اپل واچه، فقط وزنش خیلی خیلی کمتره، یعنی این 1 گرمه. اصلا من چجوری اینو با این وزن ساختن حسین من نمیدونم این جنس پلاستیک چیه. و همین اپلیکیشن همینطوری که بهتون گفتم های و فیته، این آیکون آبی است و وقتی میزنید این پایین که 4 قسمت اصلیه، روی دیوایس که بزنید مدل ساعت میاد، شارژش میاد، ویژگی‌های سلامتی مثل قدم‌های ورزش شده و کیلوکالری و کیلومتری که راه رفتید میاد و اینجا یه سری قابلیت‌ها داره. به نظرم اپلیکیشنش اپلیکیشن خوبیه با توجه به ویژگی‌های ساعت. اینجا میتونید آپدیت بکنید فریمورش رو که این نکته مثبتی، اگه باگی چیزی داشته باشه خب میتونن رفعش بکنن و آپدیتش رو بدن و اینجا کلی قابلیت داره که شما میتونید انجام بدید. این واچ فیس‌ها هم که اینجا میتونید ببینید که واچ فیس‌های تقریبا مناسبیه، تعدادش معقوله. اینم از اپلیکیشنش. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی. من هیچ وقت توصیه نمی‌کنم که برید یه وسیله یا یه گجت کپی و فیک بگیرید، ولی اگر دوست دارید که ظاهر اپل واچ رو داشته باشید، همینطوری که گفتم کپی نو نیما رو که بذاریم کنار، بیایم تو کپی هایی که یه نیمی، یه اسمی، یه برندی داره و اونجا بخواید انتخاب بکنید، باید بهتون بگم که با این قیمت 1,200 یه ساعتی که مکالمه داشته باشه، این ظاهره رو هم داشته باشه و در کل جذابیت این ظاهره و اینا خیلی باعث بشه که شما رو ترغیب بکنه به خریدش، ساعت معقولیه. ولی از نظر ویژگی‌های سلامتی، از نظر ویژگی‌های ورزشی، از نظر ویژگی‌هایی که مربوط به مسائل فنی مثل پردازنده، صفحه نمایشه، مطمئنا نمیتونه راضیتون بکنه و نباید که انتظار داشته باشید که یه ساعتی با شکل و شمایل اپل واچ با این قیمت بگیرید و تو همه مسائل فنی هم راضیتون بکنه. پس اینو حتما مد نظر داشته باشید و اگه خواستید 3-4 میلیون هزینه بکنید و یه ساعت بگیرید، نظر من اینه که برندهای مثل شیائومی یا برندهای دیگه بگیرید که عملکرد ساعت بهتر باشه، بهتر بتونید ازش استفاده کنید، خیلی درگیر ظاهرش نشید. ولی حالا یه احتمال آدم بخواد فقط واسه ظاهر چیزی هزینه کنه و واسه دلش شاید خیلی عیبی نداشته باشه. در هر حال شما میخوام نظرتون رو برای ما کامنت بذارید. دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا دیدید. امیدوارم دوستش داشته باشید. یادتون هم نرفته باشه لایک و سابسکرایب کردن کانال ما رو. خیلی خیلی ممنون.